چه چیزهایی باعث شهوتی شدن شما میشه؟ اینطوری شهوتت رو کنترل کن. تصور کن توی مهمونی پر از خوراکیای رنگارنگی. بعضیا میتونن فقط یه شیرینی بخورن و برن، ولی بعضیا اونقدر میخورن که نفسشون بند میاد. مسئله غریزه جنسی هم دقیقاً همینه. اونقدر قدرت داره که میتونه یا زندگیت رو بهشت کنه یا به یه کابوس تبدیل بشه. اگه میخوای بدونی چطور میشه رامش کرد، تا آخر ویدیو همراه هم باش. به نام خالق عشق و جذابیت، من حسین رادی، مشاور و کوچ روابط عاطفی ام. کنارتونم تا امروز راجع به یه موضوع چالش برانگیز صحبت کنیم: وسوسه جنسی. خیلی وقتا تو اون لحظه های سکوت، وقتی که فکرها شروع میکنن به چرخیدن توی ذهنمون، یه صدای درونی بهمون میگه الان دقیقاً یه رابطه جنسی میخوام. اما واقعاً چقدر از این مواقع این یه نیاز واقعیه و چقدرش فقط یه وسوسه زودگذر؟ وسوسه رو مثل یه مهمون ناخونده تصور کن که بی مقدمه زنگ خونه رو میزنه. ممکنه صداش رو بشنوی، حتی بشینی پشت در و به صدای پاهاش توی راه رو گوش بدی، اما در نهایت این تویی که تصمیم میگیری در رو باز بکنی یا نه. از طرف دیگه نیاز واقعی مثل نفس کشیدنه. نمیتونی ازش فرار کنی، اما میتونی یاد بگیری به جای نفسهای تند و سطحی چطور تنفسهای عمیق و آروم داشته باشی که واقعا وجودت رو سیراب کنه. و اینجاست که میرسیم به یه نقطه حساس، همون لحظه‌ای که نتونی فرق بین مهمون ناخونده و نیاز واقعی رو تشخیص بدی. ممکنه کم کم به سمت یه اعتیاد خاموش کشیده بشی، اونم اعتیاد به رابطه، همون احساس زودگذر. تصور کن آدمی رو که صبح با بهترین ظاهر از خونه بیرون میزنه، توی محل کارش همکاراش تحسینش میکنن، اما توی خلوت خودش درگیر یه چرخه معیوب خودارضایی یا روابط ناسالم شده. ترسناکترین بخش ماجرا اینه که این نوع اعتیاد مثل اعتیاد به مواد مخدر نیست که آثارش رو توی ظاهر فرد بشه دید. اینجا آدما پشت نقاب نرمال بودن خودشون رو مخفی میکنن، یا حتی خودشون رو متقاعد میکنن که اوضاع تحت کنترلشونه، در حالی که دارن آروم آروم ویرونی رو به زندگیشون دعوت میکنن. حالا با این شرایط خیلی‌ها فکر میکنن راه حل نهایی ازدواجه، که اگه ازدواج کنن تمام این وسوسه ها و چالش ها تموم میشه. اما چرا این همه آدم متأهل وجود دارن که هنوز درگیر خیانتن؟ دلیلش روشنه. ازدواج مثل خرید ماشین نیست که با پرداخت پول تمام مشکلاتت حل بشه. ازدواج در واقع مثل یادگیری رانندگیه. ممکنه بهترین و گرونترین ماشین دنیا رو هم بخری، اما اگه بلد نباشی چطور این ماشین پرقدرت رو کنترل کنی، مطمئناً به اولین پیچ جاده تصادف میکنی. پس چطور باید با این غریزه طبیعی اما قدرتمند برخورد کرد؟ یه راهش اینه که رابطه جنسی رو مثل نمک زندگی در نظر بگیریم. تصور کن یه غذای خوشمزه رو بدون نمک چطور و چقدر بی‌مزه میشه. اما از طرف اگه همین نمک رو بیش از اندازه استفاده بکنی، نه تنها غذات غیر قابل خوردن میشه، بلکه به بدنت هم آسیب میزنی. حالا این سوال پیش میاد: اگه از یه رابطه عاطفی نمکش که همون لذت جنسیه رو برداریم، چی برامون میمونه؟ اینجاست که میرسیم به اصل ماجرا: همدلی واقعی، همراهی توی مسیر زندگی، رشد مشترک، حمایت عاطفی توی سخت‌ترین لحظه‌های زندگی. اما متاسفانه مشکل اینجاست که بعضیا اونقدر غرق توی مزه نمک میشن که فراموش میکنن اصل غذا چی بوده، فقط دنبال اون لذت زودگذرن، در حالی که از عمیق‌ترین لذت‌های یه رابطه واقعی محروم میمونن. تصور کن غریزه جنسی مثل یه اسبیه که توی وجودت زندگی میکنه. میتونه یه اسب وحشی باشه که هر لحظه آماده است تا از کنترل خارج بشه و تو رو به سمت پرتگاه بکشونه، یا میتونه تبدیل به یه اسب تربیت شده و نجیب بشه که با همکاری هم مسیر زندگی رو طی میکنین. اینجاست که اگه این اسب رو کاملا رها کنی، کنترل زندگی از دستت خارج میشه.
اگه بیش از حد سفت و سخت مهارش کنی، روحیه و انرژیش رو از دست میده. ولی اگه یاد بگیری چطور با آموزش و درک این اسب قدرتمند رو هدایت کنی، خیلی عالی میشه. این دقیقاً همون فرق انسان و حیوانه. حیوانات فقط غریزه رو دنبال میکنن، ولی ما انسان ها میتونیم بپرسیم آیا الان زمان مناسبی برای ارضای این غریزه هست؟ آیا این رابطه به رشد من کمک میکنه یا فقط یه انحراف موقته؟ آیا این فرد جذاب واقعا شایسته همراهی من هست توی این مسیر حساس؟ و وقتی یاد بگیری چطور این اسب رو تربیت کنی، اون وقته که میتونی عمق واقعی روابط رو تجربه کنی. رابطه‌ای که فراتر از ارضای فیزیکی و یه سفر مشترک و خیلی جذابه. اما بیا از جنبه دیگه هم نگاه بکنیم. چند نفر رو میشناسی که شغلشون رو به خاطر رابطه با همکارشون از دست دادن؟ یا استادی که مرزهای حرفه‌ای رو زیر پا گذاشته؟ مدیرایی که کل شرکت رو به خطر انداختن؟ این دیگه وسوسه ساده نیست، این یه بمب ساعتی واقعیه. بمبی که میتونه شغل، آبرو، روابط و همه چیز شما رو نابود بکنه، فقط به خاطر یه لحظه تسلیم شدن در برابر اسب وحشی وجودت. خب حالا میرسیم به اصل ماجرا. وقتی حرف از مدیریت این غریزه قدرتمند به میون میاد، دقیقاً مثل این میمونه که داری یاد میگیری چطور یه رودخونه خروشان رو به نهرهای آبیاری تبدیل کنی تا به جای ویرانگری باعث رویش و رشد شما بشه. اولین و مهمترین قدم اینه که یاد بگیری چطور بین نیاز واقعی و وسوسه موقتی تمایز قائل بشی. این دقیقاً مثل یادگیری زبان بدن خودته. باید بتونی اون لحظه‌ای که واقعاً بدنتو نیاز داره رو از اون لحظه هایی که فقط ذهن دنباله فرار موقته تشخیص بدی. این شناخت مثل چراغ قوه میمونه که تو تاریکی مسیر رو برات روشن میکنه. قدم بعدی تمرین هنر به تأخیر انداختن. اینجای داستان مثل ورزشکارای حرفه‌ای میشی که عمدن تمرینات سخت رو تحمل میکنن تا استقامتشون بالا بره. وقتی وسوسه به سراغت میاد، به جای تسلیم شدن فوری عمدن 5 دقیقه صبر کن، بعدش 10 دقیقه، بعدش 1 ساعت. با این کار داری در واقع عضلات خویشتن‌داریت رو تقویت میکنی. سومین مرحله چیه؟ سومین مرحله جایگزین سازی هوشمندانه است. فکر کن انرژی جنسی مثل بارون بهاریه. میتونی بذاری زمینش رو فرسایش بده یا میتونی این نیرو رو به فعالیت‌های سازنده هدایت کنی. ورزش، مطالعه، نقاشی، نوشتن، یادگیری مهارت جدید، همه اینا نهرهای جایگزینی هستن که این انرژی رو به خلاقیت تبدیل میکنن. و در نهایت هدف گذاری برای تبدیل این انرژیه. اینجا صحبت از یه تبدیل و تغییر اساسیه. باید از خودت بپرسی این نیروی درونی رو میخوام صرف چی بکنم؟ مثل یه باغبون حرفه‌ای که به جای مبارزه با بارون یاد میگیره چطور ازش برای آبیاری باغش استفاده بکنه. وقتی تو این انرژی رو به سمت اهداف والاتر هدایت میکنی، در واقع داری از سوختی استفاده میکنی که همیشه در دسترسه. پس میبینید که مدیریت این غریزه یه مبارزه خسته کننده نیست، بلکه یه سفر اکتشافی به درون خودمونه. سفری که در نهایت ما رو از اسیر بودن به ارباب بودن میرسونه. عزیزان و همراهان چنل لاوارا، قرار نیست غریزه جنسی رو حذف بکنیم. قراره مثل یه باغبون حرفه‌ای اونو هرس بکنیم تا به جای علف هرز به یه درخت پربار تبدیل بشه. رابطه جنسی میتونه نمک زندگی باشه، ولی یادت نره زندگی فقط نمک نیست. یه سفره رنگارنگ از عشق و احترام و رشد و معنویته. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. خوشحال میشم که نظراتتون رو بدونم. سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنین و به هم سر بزنین تا تو مسیر رشد همراه هم باشیم. یادت باشه ما انسانی، ما همیشه قدرت انتخاب داریم.